الگوها و پترن ها در واقع بخش بسیار جذاب و جالبی از تحلیل بازار هستند که به صورت دیرینه افراد بشر با اون شناخت دارن. یعنی با شما با استفاده از الگوهایی که توی بازار شکل میگیره طی سالیان مختلف یا روزهای مختلف، شما میتوانید تحلیل رو نسبت به بازار داشته باشید. من قبل از این که بخوام الگوها رو توضیح بدم مثال ساده‌ای بزنم خدمتتون که بر اساس این مثال شما میتونید درک کاملتری از این قضیه داشته باشید. پترن یا الگو یعنی چه؟ فرض کنید که وارد یک دفتر کار یا منزل میشید، دوستتون یا یک فردی که حالا ممکن است که شناخت کافی هم روش نداشته باشید قیافه ای رو به خودش گرفته، ظاهری رو داره که خیلی عصبانی است. تو این شرایط واکنش شما چیه؟ برداشتتون چیه؟ برداشتتون ما اینه که خب این شخص عصبانیه، زیاد طرفش نرم، یا ممکنه که ناراحت باشه یا اتفاقی بیفته، یا ممکنه به یک شخصی برخورد بکنین که خوشحاله، یا با شخصی برخورد بکنین که اخماش توی هم رفته، یا اینکه خیلی بی‌تفاوت هست. شما برخوردها و برداشتایی که نسبت به این شخص یا نسبت به این فرد دارید متفاوت هست و نشون میده که حرکت بعدی چه خواهد بود. آدمی که عصبانی است حرکت بعدیش با شخصی که خوشحاله، با شخصی که بی‌تفاوته متفاوته. واکنش شما نسبت به آینده حرکتی این فرد یا رفتار این فرد یا سخنان این فرد در واقع تحلیلی است که شما نسبت به قیافه اون شخص میگیرید. همین هم در بازار وجود داره. یعنی بازار حالتها، الگوها و پترنهایی رو اصطلاحاً داره که مطابق با اون شما میتونید حدس بزنید که ممکن استش که بازار قیمتش بخواد افزایش پیدا بکنه، بخواد کاهش پیدا بکنه یا اساساً تغییر قیمتی نداشته باشه. این نمودارها و این واکنش‌ها رو شما توی سیستم‌های کندل استیک یا نمودارهای شمعی هم می‌بینید. یعنی شکل و شمایل کندل میتونه کمک بکنه به این که شما تشخیص بدید که وضعیت و حرکت بعدی بازار چی هست. اینجا هستش که ما مواجه میشیم با شناخت پترن‌های الگوها در بازار. این الگوها متنوع هستند، یعنی اشکال مختلفی در بازار وجود دارن که با توجه به اون اشکال شما میتونید حرکت بعدی رو تشخیص بدید. خیلی ساده است. بارها در تاریخ دیدیم اگر قیمت به یک حد ثابتی چند مورد برخورد بکنه بعد از اون ریزش پیدا میکنه اگر شرایطی رو حاصل بشه. یعنی در واقع شکلی از بازار رو به دست آوردیم که میتونه ریزشی بودن یا افزایشی بودن بازار رو به ما نشون بده. اینجا هستش که شما با پترن هایی مثل کف دوگانه، دابل باتم، دابل تاپ، تریپل باتم، تریپل تاپ و چیزهای شبیه این روبرو میشید که اینها رو در ادامه ما خدمتون عرض خواهیم کرد که چگونه میشه پترن ها یا الگوها رو تشخیص داد. این قیافه های مختلف رو در بازار تشخیص داد، مطابق اونها جهت گرفت، تحلیل کرد و بعد وارد معاملات خرید یا فروش شد. یعنی شما به راحتی اگر این پترن ها رو تشخیص بدید میتونید بازار گندم رو پیش بینی بکنید. اگر این پترن ها یا این شکل های بازار رو تشخیص بدید میتونید بازار طلا، بازار نقره، بازار سهام یا هر چیز دیگه ای رو تشخیص بدید. در واقع این نوع از تحلیل رو تحلیل از طریق شناخت پترن های الگوها میدونیم که به نوعی علاوه بر سیستم علمی هنر هم داخلش درگیره. یعنی شما با شیوه و سازوکاری روبرو هستید که علاوه بر علم هنر هم داخلش دخیل هست. یه نقاش خوب علاوه بر این که دانشمند باید باشه خب هنرمند هم هست. یک فیلمساز خوب علاوه بر این که جنبه‌های مختلف علمی کارشو میده در این حال هنرمند هم هست و میتونه شاهکارهای هنری رو خلق بکنه یا از اونها استفاده بکنه. این هنر افراد هست. پترن هم همینه. اگر شما انسان هنرمندی هستید، اگر شما انسان دانشمندی هستید و اگر شما انسان دانشمند هنرمندی هستید، از الگوها و پترن ها میتونید به راحتی استفاده بکنید و با تشخیص شرایط بازار، با تشخیص شکل و شمایل بازار میتونید حرکت های بعدی رو در واقع پیش بینی بکنید.
من نمونه های از اینها رو خدمتون نشون میدم، شکل هایی که به تدریج در بازار پیدا شده و به کرات تکرار شده و هر دفعه هم همون نتیجه و همون سازوکار رو در واقع نشون میده. نمونه های از اینها رو من خدمتون نشون میدم که انشالله مراحل کاملتری از این سیستم رو ما در آینده خدمتون توضیح خواهیم داد. شما بازار رو میبینید، بازار طلاست، بازار روزانه طلاست که حرکت‌های مختلفی در این بازار شکل گرفته و به تدریج توسعه یافته. نمونه اونها نگاه بکنید، خود حرکت‌هایی هستش که به صورت پله‌ای، یعنی قیمت بالاتر از قیمت قبلی، قیمت بالاتر از قیمت قبلی ادامه داشته، یا اینکه قیمت به یک سطحی از قیمت، نمودار به سطحی از قیمت دوبار برخورد کرده و بعد از اون ریزش داشته و به سمت پایین اومده. این چه پترنی است یا چه پترن هایی هستند و چجوری اینها رو میتونیم تشخیص بدیم؟ کار ساده است، فقط کافیه که شما اونها رو بشناسید و این نوع حرکت ها و پترن ها و الگوهایی که داخل بازار میبینید حرکت های بعدی بازار رو در واقع به ما نشون میدن و شکل میدن. الان نمونه دیگری از اون حرکت رو که من اوایل بحث خدمتتون عرض کردم باز مجددا اینجا وجود داره که البته هنوز شکل نگرفته. اگر شکل بگیره ما شاهد پایین اومدن قیمت بازار هستیم در بازار طلا در همین اواخر و که بسیار مفید، بسیار راحت و کاربردی هستند. در واقع اگر شما هنرمندید، اگر شما دانشمندید، اگر شما فردی هستید که این دوتا رو با هم درآمیختید، اگر شما فردی هستید که علاقه و ذوق ذاتی خودتون در راستای خلق آثار مختلف شکل گرفته، شما کسی هستید که میتونید قیمت آینده بازار رو تشخیص بدید. شما کسی هستید که میتونید در آینده بازار رو تحلیل بکنید و پیشنهاد خرید یا فروش به دیگران بدید. شما یک مشاور هنرمند هستید یا شما یک هنرمند مشاور هستید. نتیجه مطلوبی است که میتونه به دوستان، آشنایان، همکاراتون و در جهت‌های تجاری کمک بکنه. در واقع ما در این بخش سعی داریم که شما را با جنبه‌های علمی و هنری تحلیلی آشنا بکنیم، پترن‌ها و الگوهای مختلف رو به شما نشون بدیم و امیدوار هستیم که در آینده شما هم بتوانید به این الگوها و پترن‌های جدیدی رو در واقع اضافه بکنید و کمک بکنید به گسترش این علم و این در واقع هنر. پترن ها همونجوری که خدمتون توضیح دادم از دیرباز وجود داشتن، شکل و شمایل ها وجود داشتن و شما برای انجام هر کاری احتیاج به یک الگو دارید. حالا این الگوها رو یا خودتون از جایی برداشت میکنید، الگوهای رفتاری، الگوهای اجرایی، الگوی خیاطی، هر چیزی شبیه این، همین ها هم در سیستم بازار وجود دارن. فقط کافی است که شما نگاه دقیقی به بازار، چارت و نمودارها داشته باشید، شما میتونید این عملیات رو انجام بدید. اگر شما یک خانم خانه‌دار هستید، اگر شما یک تاجر حرفه‌ای هستید، اگر شما یک مهندس هستید و غیره، این توانایی رو دارید که با توجه به علم، دانش و هنر خودتون این برداشت رو انجام بدید و بر اساس اون بتونید تحلیلتون رو شکل بدید. اینا موارد بسیار ساده‌ای در بازار هستند که کمک میکنن به ما که بتونیم تحلیل‌های ساده‌تری رو برای زندگی بهتر داشته باشیم. اینها تو زمین‌های مختلفی الگوها شکل می‌گیرن. الگوها ممکن استش که خیلی ریتمیک باشن، تکرار بشن، ممکنه در قالبی باشن که بتونیم اونها رو اندازه بزنیم، عدد و رقم روشون بذاریم، یا ممکن استش که خیلی هجومی یا خیلی آروم باشن، ولی به هر حال هر آنچه که هستن به ما کمک میکنن که بتونیم در چارچوب خودمون، در چارچوب اشکالی که تعریف میکنیم، بتونیم اونها رو جمع‌بندی بکنیم و ازشون استفاده بکنیم. در واقع مثل جعبه ابزاری است الگوهای رفتاری بازار که شما تو این جعبه ابزارتون انواع ابزار مختلفی دارید و بنا به نیازتون یکی از اونها رو استخراج میکنید.
این هم همینه، یعنی هر دفعه شما با یکی از این نمودارها برخورد کردید میتونید آینده رو در بازار پیش بینی بکنید که امیدوارم اطلاعاتی رو که خدمتتون میدم کافی باشه فعلا و بتونید از اینها استفاده بکنید. نمودارهای الگوها یا پترن ها همونجوری که عرض کردم خدمتتون از زیر ساختارهای تحلیل‌های فنی هستن، تکنیکال هستن که بسیار شیرین و قابل استفاده هستن در این مورد و امیدوارم که شما بتونید با تمرین بیشتر روی اینها توانایی خودتون رو در تشخیص اونها که مهمترین پارامتر تشخیص اونهاست، چیزی رو نمیخواد شما بسازید، فقط کافیه تشخیص بدید و این جایزه افرادی است که دقت کافی در تشخیص و جوانب محیط اطراف خودشون دارن. متشکرم.